100 تا از پرکاربردترین فعل‌ها در انگلیسی، البته در زمان گذشته ساده. accept یعنی پذیرفتن. Mori accepted my apology. Mori accepted my apology. Mori اسم خاصه، یعنی آقای به اسم موری. Accepted گذشته accept یعنی پذیرفتن، که میشه پذیرفت. همونطور که میبینید accept یک فعل با قاعده است، پس با افزودن ایدی میتونید اون رو به زمان گذشته ببرید. My apology یعنی پوزش مرا، عذرخواهی مرا. Mori accepted my apology یعنی موری پوزش مرا پذیرفت، ازش عذرخواهی کردم، عذرخواهی مرا پذیرفت. Mori accepted my apology. Mori accepted my apology. Allow یعنی اجازه دادن. David allowed me to buy that car. David allowed me to buy that car. همونطور که میبینید فعل allow اجازه دادن یک فعل با قاعده است و با افزودن ed به انتهاش به زمان گذشته ساده تبدیل میشه. David allowed me یعنی دیوید به من اجازه داد که چه کار بکنم؟ To buy that car که اون ماشین رو بخرم. David allowed me to buy that car یعنی دیوید به من اجازه داد که اون ماشین رو بخرم. David allowed me to buy that car. Ask یعنی پرسیدن. Sarah asked me twice. Sarah asked me twice. Sarah asked یعنی سارا پرسید در زمان گذشته، و همونطور که میبینید ask فعل با قاعده است که با افزودن ایدی به انتهاش به زمان گذشته تبدیل میشه. Asked me یعنی از من پرسید. Twice یعنی دو بار. Sarah asked me twice یعنی سارا از من دو بار پرسید. Sarah asked me twice. Sarah asked me twice. Believe یعنی باور کردن. I believed your lies. I believed your lies. Believe فعل با قاعده است که با افزودن ed به زمان گذشته تبدیل میشه. I believed یعنی من باور کردم. Your lies یعنی دروغ های تو رو. I believed your lies یعنی من دروغ های تو رو باور کردم. I believed your lies. I believed your lies. Borrow یعنی قرض گرفتن. They borrowed your car. Borrowed همونطور که میبینید یک فعل با قاعده است که با افزودن ایدی به زمان گذشته تبدیل شده. They borrowed یعنی آنها قرض گرفتند. Your car یعنی ماشین تو رو. They borrowed your car یعنی آنها ماشین تو رو یا ماشین شما را قرض گرفتند. They borrowed your car. They borrowed your car. Break یعنی شکستن. Police broke the window to enter the house.
Police broke the window to enter the house. Police با استرس درسته. Police یعنی استرس در بخش دوم و روی L و نه police. تلفظ درستش به این صورته. Police. استرس باید روی L باشه. خیلی از فارسی زبانان به اشتباه پلیس میگن و این اشتباهه. پلیس استرس روی ال و بخش دوم باید باشه. بروک گذشته فعل بریک یعنی شکستن. همونطور که میبینید یک فعل بیقاعده است که وقتی به زمان گذشته بخوایم تبدیلش بکنیم تغییر شکل پیدا میکنه. یعنی شکسته the window، اون پنجره مشخص رو که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. THE اشاره به اون پنجره مشخص داره. To enter the house برای اینکه به خانه وارد بشه. Police broke the window to enter the house یعنی پلیس پنجره رو برای ورود به خانه شکست. Police broke the window to enter the house. Police broke the window to enter the house. Bring یعنی آوردن. Dad brought the blue pen for me. Dad brought the blue pen for me. Brought گذشته فعل بیقاعده bring یعنی آورد. کی آورد؟ Dad پدر. The blue pen یعنی خودکار آبی، اون خودکار آبی که مشخصه و گوینده داره در موردش صحبت میکنه. For me یعنی برای من. Dad brought the blue pen for me یعنی پدر خودکار آبی را برای من آورد. Dad brought the blue pen for me. Dad brought the blue pen for me. Buy یعنی خریدن. Tara bought a cup of coffee. Tara bought a cup of coffee. Bought زمان گذشته فعل buy، یک فعل بیقاعده است که میشه bought. Tara bought a cup of coffee یعنی تارا یک فنجان قهوه خرید. Tara bought a cup of coffee. Tara bought a cup of coffee. Can یعنی توانستن. They could solve the problem. They could یعنی آنها توانستند. Could گذشته فعل بدون قاعده can یعنی توانستن در زمان گذشته. Solve یعنی حل کردن. The problem یعنی اون مشکل یا اون مسئله خاص که در موردش داره گوینده صحبت میکنه. They could solve the problem یعنی آنها توانستند مسئله یا مشکل را حل کنند. They could solve the problem. They could solve the problem. Cancel یعنی لغو کردن. Maury cancelled the appointment. Maury cancelled the appointment. Maury اسم خاص، cancelled زمان گذشته فعل با قاعده cancel که میشه cancelled و با اضافه کردن ed به انتهاش به زمان گذشته تبدیل میشه. The appointment یعنی اون قرار مشخص که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. توجه داشته باشید THE زمانی که حرف
اول از کلمه بعدی که بعدش میاد اگر صدادار گفتاری باشه به صورت the تلفظ میشه و نه the appointment، یعنی اون قرار مشخص که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. موری cancelled the appointment، یعنی موری اون قرار مشخص رو کنسل کرد. موری cancelled the appointment. Mori cancelled the appointment. Change. Change. یعنی تغییر دادن. Sarah changed her password easily. Sarah changed her password easily. Sarah یعنی سارا، changed گذشته فعل با قاعده change یعنی عوض کرد یا تغییر داد در زمان گذشته، her password یعنی پسوردش رو، easily یعنی به آسانی، easy یعنی آسان، easily یعنی به آسانی، به صورت آسان. Sarah changed her password easily، یعنی سارا رمز عبورش را به آسانی تغییر داد. خیلی هم خوب دوستان، حالا بی زحمت شما در قسمت کامنت همین مثال رو رونویسی بکنید که ما بدونیم شما یاد گرفتید. Sarah changed her password easily. Sarah changed her password easily. Clean. Clean یعنی تمیز کردن. Mom cleaned the house before I arrived. Mom cleaned the house before I arrived. Clean یعنی تمیز کردن و cleaned گذشته فعل با قاعده clean یعنی تمیز کرد یا تمیز شده در گذشته. The house اشاره میکنه به اون خونه مشخص. Before یعنی قبل از، I arrived یعنی من برسم. Mom cleaned the house before I arrived یعنی مادر قبل از اینکه من برسم خانه را تمیز کرد. Mom cleaned the house before I arrived. Mom cleaned the house before I arrived. Cook. Cook یعنی غذا پختن. Mother cooked a yummy dinner last night. Mother cooked a yummy dinner last night. Cooked گذشته فعل با قاعده cook یعنی پخت یا طبخ کرد. A yummy dinner یعنی یک غذای خوشمزه. Yummy یعنی خوشمزه و لذیذ. Last night یعنی دیشب. Mother cooked a yummy dinner last night یعنی مادر دیشب یک شام خوشمزه پخت. Mother cooked a yummy dinner last night. Mother cooked a yummy dinner last night. Complain. Complain یعنی شکایت کردن. We complained about the noise. We complained about the noise. We complained یعنی ما شکایت کردیم. Complained گذشته فعل با قاعده complain یعنی شکایت کردن. About the noise یعنی در مورد سر و صدا. We complained about the noise یعنی ما در مورد سر و صدا شکایت کردیم، گلایه کردیم. We complained about the noise. We complained about the noise. Confirm. Confirm یعنی تایید کردن. The officer confirmed my reservation.
The officer confirmed my reservation. The officer اشاره میکنه به اون کارمند مشخص که دارید در موردش صحبت میکنید. The تلفظ درست THE در وقتی که حرف اول از کلمه بعدی که بعد از THE میاد اگر صدادار گفتاری باشه به صورت the تلفظ میشه و نه the. Confirmed یعنی تأیید کرد در زمان گذشته و confirm یک فعل با قاعده است که با افزودن ED به زمان گذشته تبدیل میشه. The officer confirmed my reservation یعنی اون کارمند مشخص که داره در موردش صحبت میکنه رزرو مرا تایید کرد. مثلا شما بلیت رزرو کردید بعد زنگ زدید به دفتر هواپیمایی یا اون ایجنتی که مربوط به تایید کردن بلیت شماست. The officer confirmed my reservation یعنی اون کارمند رزرو منو تایید کرد، مورد قبول شد. خب به سلامتی قصد سفر دارید، بلیتتونم که تایید شد. بسیار خب دوستان، حالا وقت تمرینه. حالا بی زحمت شما همین مثال رو در قسمت کامنت بنویسید تا همراهی بکنید با این درس و اینکه خودتون خوب یاد بگیرید. The officer confirmed my reservation. The officer confirmed my reservation. Count یعنی شمردن. Count. You counted to 10. You counted to 10. Counted گذشته فعل با قاعده count یعنی شمردن در زمان گذشته. You counted یعنی تو شمردی. To 10 یعنی تا 10. You counted to 10 یعنی تو تا 10 شمردی. You counted to 10. You counted to 10. Cut یعنی بریدن یا قطع کردن. Cut. I caught an apple. I caught an apple. I caught یعنی من بریدم یا من میبرم. حالا چرا زمان گذشته caught به همون صورت cut گفته شده؟ دلیلش اینه که cut یک فعل بی‌قاعده است و گذشتهش دقیقاً شکل زمان حالش نوشته میشه. I caught an apple یعنی من یک سیب را بریدم. همچنین شما میتونید ترجمه کنید من یک سیب را میبرم. I caught an apple یعنی من یک سیب را بریدم، قاچ کردم که بخورم. I caught an apple. I caught an apple. Dance یعنی رقصیدن. Dance. We danced at her birthday party. We danced at her birthday party. We danced یعنی ما رقصیدیم. Danced گذشته فعل با قاعده dance یعنی رقصیدن. At در her birthday party یعنی در میهمانی یا جشن تولد او. We danced at her birthday party یعنی ما در میهمانی تولد او یا در جشن تولد او رقصیدیم. We danced at her birthday party. We danced at her birthday party. Draw یعنی کشیدن. I drew a tree یعنی من کشیدم. درو گذشته فعل بیقاعده draw یعنی کشیدن. A tree یعنی یک درخت. I drew a tree یعنی من یک درخت کشیدم، رسم کردم، نقاشی کردم. I drew a tree.
I drew a tree. Drink. یعنی نوشیدن. Drink. Mori drank 3 glasses of beer. Mori drank 3 glasses of beer. Mori اسم خاص، drank زمان گذشته فعل drink یعنی نوشیدن در زمان گذشته، 3 یعنی 3، 3 glasses یعنی 3 تا لیوان، beer یعنی آبجو. Mori drank 3 glasses of beer. یعنی موری 3 لیوان آبجو نوشید. موری drank 3 glasses of beer. موری drank 3 glasses of beer. Drive یعنی رانندگی کردن. Drive. Tara drove her daughter to school. Tara drove her daughter to school. Drove گذشته فعل بیقاعده drive یا رانندگی کردن. Her daughter یعنی دخترش رو. To school یعنی به مدرسه. Tara drove her daughter to school یعنی تارا رانندگی کرد یا راند تا دخترش رو به مدرسه ببره. Tara drove her daughter to school. Tara drove her daughter to school. It یعنی خوردن. It. David ate a hamburger for lunch. David ate a hamburger for lunch. David اسم خاصه یعنی دیوید. Ate زمان گذشته فعل بیقاعده eat یعنی خوردن. A hamburger یعنی یه همبرگر. For lunch یعنی برای نهار. David ate a hamburger for lunch یعنی دیوید یک همبرگر برای نهار خورد. David ate a hamburger for lunch. David ate a hamburger for lunch. Explain یعنی توضیح دادن. Explain. We explained the problem clearly. We explained the problem clearly. We explained یعنی ما توضیح دادیم. Explained زمان گذشته فعل با قاعده explain یعنی توضیح دادن. The problem یعنی اون مسئله یا اون مشکل خیلی خاص. Clear یعنی شفاف و واضح. Clearly یعنی به صورت شفاف و به صورت بسیار واضح. We explained the problem clearly یعنی ما مشکل رو با شفافیت توضیح دادیم. بسیار خوب دوستان، اگر زحمتی نیست شما در قسمت کامنت همین مثال رو رونویسی بکنید، ببینیم که شما هم یاد گرفتید و همراه هستید که ما هم بتونیم با انگیزه بیشتری ادامه بدیم. We explained the problem clearly. We explained the problem clearly. Feel یعنی حس کردن. Feel. She felt lonely and I feel her. She felt lonely and I feel her. She felt یعنی او حس کرد. Felt گذشته فعل بیقاعده feel یعنی حس کردن. She felt lonely یعنی او حس تنهایی کرد. And I feel her
و من او را درک می کنم، حسش می کنم. She felt lonely and I feel her. یعنی او حس تنهایی کرد و من او را درک می کنم. She felt lonely and I feel her. She felt lonely and I feel her. Fill یعنی پر کردن. Fill. I filled the glass with water. I filled the glass with water. I filled یعنی من پر کردم. Filled گذشته فعل با قاعده fill یعنی پر کردن. The glass یعنی اون لیوان مشخصی که داره در موردش گوینده صحبت میکنه. With water یعنی با آب. I filled the glass with water یعنی من لیوان را با آب پر کردم. I filled the glass with water. I filled the glass with water. Find یعنی پیدا کردن. Find. I found some coins yesterday. I found some coins yesterday. I found یعنی من پیدا کردم. همونطور که میبینید found گذشته فعل بیقاعده find و وقتی که به زمان گذشته برده شده تغییر شکل پیدا کرده. I found some coins یعنی من تعدادی سکه پیدا کردم. تعدادش مشخص نیست، به خاطر همین گفته some. Yesterday یعنی دیروز. I found some coins yesterday یعنی من دیروز تعدادی سکه پیدا کردم. هنوز فرصت نکردیم مثلا بشواریم ببینیم چند تا بوده. I found some coins yesterday. I found some coins yesterday. Finish یعنی تمام کردن. Finish. Bob finished his work before going to the party. Bob finished his work before going to the party. Finished گذشته فعل با قاعده finish یعنی تمام کردن، یعنی تمام کرد، یعنی تمام کردن در زمان گذشته. His work یعنی کارش رو. Before قبل از اینکه. Going to the party قبل از اینکه به مهمانی برود. Bob finished his work before going to the party یعنی Bob کارش را قبل از رفتن به اون مهمانی خاص. چرا خاص؟ به این دلیل که THE استفاده شده. تمام کرد. Bob finished his work before going to the party یعنی باب کارش را قبل از رفتن به اون مهمانی تمام کرد. Bob finished his work before going to the party. Bob finished his work before going to the party. Follow یعنی دنبال کردن. Follow. Tata followed me into the kitchen. Tata followed me into the kitchen. Tata followed یعنی Tata دنبال کرد. همونطور که میبینید followed گذشته فعل با قاعده follow یعنی دنبال کردن در زمان گذشته. چه کسی رو دنبال کرده؟ می، مرا. into the kitchen یعنی داخل آشپزخونه. تاتا followed me into the kitchen یعنی تاتا مرا تا داخل آشپزخانه دنبال کرد، دنبالم اومد. تاتا followed me into the kitchen. تاتا followed me into the kitchen. Fix
یعنی تعمیر کردن یا درست کردن. Fix. David fixed the car. David fixed the car. David fixed یعنی دیوید تعمیر کرد. Fixed همونطور که میبینید گذشته فعل با قاعده fix یعنی تعمیر کردن یا درست کردن در زمان گذشته. The car یعنی اون ماشین مشخص که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. David fixed the car یعنی دیوید ماشین رو درست کرد یا تعمیر کرد. David fixed the car. David fixed the car. Forgive. Forgive یعنی بخشیدن. Forgive. Father forgave us. Father forgave us. Forgave گذشته فعل بیقاعده forgive یعنی بخشیدن در زمان گذشته. Father یعنی پدر. Us یعنی ما را. Father forgave us یعنی پدر ما را بخشید. مثلا یک کار بدی کرده بودیم پدر ما را بخشید. Father forgave us. Father forgave us. Forget. Forget یعنی فراموش کردن. Forget. The grandmother forgot Julie's name. The grandmother forgot Julie's name. The grandmother یعنی مادر بزرگ. Forgot گذشته فعل بیقاعده یک forget یعنی فراموش کردن. Julie's name یعنی نام جولی. در اینجا اگر دقت بفرمایید آپاستروفی اس و نیم برای مالکیت چیزی نسبت به انسان استفاده شده. Julie's name یعنی نام جولی. The grandmother forgot Julie's name یعنی مادر بزرگ نام جولی را فراموش کرد. بسیار خوب دوستان، حالا وقت تمرینه. حالا بی زحمت شما همین مثال رو در قسمت کامنت بنویسید تا همراهی بکنید با این درس و اینکه خودتون خوب یاد بگیرید. The grandmother forgot Julie's name. The grandmother forgot Julie's name. Give یعنی دادن. Give. Mother gave him more milk. Mother gave him more milk. Mother مشخص یعنی مادر. Gave گذشته فعل بی قاعده give یعنی دادن در زمان گذشته. Him یعنی به او، به اوی مذکر. More milk یعنی شیر بیشتر. Mother gave him more milk یعنی مادر به او شیر بیشتری داد. Mother gave him more milk. Mother gave him more milk. Go یعنی رفتن. Go. We went to a clean beach in Sydney. We went to a clean beach in Sydney. We went یعنی ما رفتیم. Went گذشته فعل بی قاعده go یعنی رفتن در زمان گذشته. To a clean beach یعنی به یک ساحل تمیز و پاک. In Sydney یعنی در سیدنی. We went to a clean beach in Sydney یعنی ما به یک ساحل تمیز در سیدنی رفتیم. We went to a clean beach in Sydney. We went to a clean beach in Sydney. Have.
have یعنی داشتن. Have. I had 5 apples. I had 5 apples. I had یعنی من داشتم. Had گذشته فعل بی قاعده have یعنی داشتن در زمان گذشته. 5 apples یعنی 5 تا سیب. I had 5 apples یعنی من 5 تا سیب داشتم. I had 5 apples. I had 5 apples. Hear یعنی شنیدن. Hear. I heard your voice. I heard your voice. I heard یعنی من شنیدم. Heard گذشته فعل بیقاعده hear یعنی شنیدن در زمان گذشته. Your voice یعنی صدای شما. I heard your voice یعنی من صدای شما را شنیدم. I heard your voice. I heard your voice. Hate یعنی متنفر بودن. Hate. I hated doing sums when I was at school. I hated doing sums when I was at school. I hated یعنی من متنفر بودم. Hated گذشته فعل با قاعده hate یعنی متنفر بودن در زمان گذشته. Doing sums یعنی جمع زدن، عمل جمع زدن اعداد. When I was وقتی که من بودم. At school در مدرسه. I hated doing sums when I was at school یعنی وقتی که من در مدرسه بودم از عمل جمع اعداد متنفر بودم. I hated doing sums when I was at school. I hated doing sums when I was at school. Kill یعنی کشتن. Kill. You killed your time. You killed your time. You killed یعنی تو کشتی. Killed گذشته فعل با قاعده kill یعنی کشتن در زمان گذشته یا در اینجا یعنی تلف کردن. Your time یعنی زمانت رو، وقتت رو. You killed your time یعنی تو زمانت رو کشتی یا وقتت رو تلف کردی. You killed your time. You killed your time. No. یعنی دانستن. No. I knew nothing. I knew nothing. I knew یعنی من می دانستم در زمان گذشته. همونطور که می بینید knew گذشته فعل know یعنی دانستن در زمان گذشته و همچنین و همونطور که دارید مشاهده میکنید نو یک فعل بی قاعده است و وقتی که به زمان گذشته تبدیل میشه تغییر شکل پیدا میکنه. I knew nothing یعنی من هیچ چیز نمیدانستم. I knew nothing. I knew nothing. Learn یعنی یاد گرفتن. Learn. I learned English. I learned English. I learned یعنی من یاد گرفتم. English یعنی انگلیسی. I learned
همطور که میبینید learned گذشته فعل با قاعده learn یعنی من یاد گرفتم در گذشته English یعنی زبان انگلیسی I learned English یعنی من انگلیسی یاد گرفتم I learned English I learned English Leave یعنی ترک کردن از جایی رفتن و جایی رو ترک کردن Leave They left Iran yesterday morning They left Iran yesterday morning They left یعنی آنها ترک کردند از جایی رفتند left گذشته فعل بی قاعده leave یعنی ترک کردن در زمان گذشته they left Iran یعنی آنها ایران را ترک کردند yesterday morning یعنی دیروز صبح they left Iran yesterday morning یعنی آنها دیروز صبح ایران را ترک کردند خوش به سعادتشون امیدوارم که موفق باشند They left Iran yesterday morning. They left Iran yesterday morning. Listen. یعنی گوش کردن یا گوش دادن. Listen. Martha listened to her mother's advice. Martha listened to her mother's advice. Martha اسم خاص و یک خانومیه. Listened گذشته فعل با قاعده listen یعنی گوش دادن یا گوش کردن در زمان گذشته to یعنی به listen to یعنی گوش دادن به her mother یعنی مادرش مادر اوی مؤنث her mother's advice یعنی توصیه مادرش همطور که میبینید آپاستروفی s برای مالکیت چیزی نسبت به انسان استفاده شده Martha listened to her mother's advice یعنی مارتا به توصیه مادرش یا به نصیحت مادرش گوش داد Martha listened to her mother's advice Martha listened to her mother's advice Live یعنی زندگی کردن live We lived here for 28 years We lived here for 28 years We lived یعنی ما زندگی کردیم در زمان گذشته همونطور که میبینید lived گذشته فعل با قاعده live یعنی زندگی کردن در زمان گذشته here یعنی اینجا for 28 years یعنی به مدت یا برای 28 سال we lived here for 28 years یعنی ما به مدت 28 سال اینجا زندگی کردیم we lived here for 28 years we lived here for 28 years Look یعنی دیدن یا نگاه انداختن Look They looked at the picture and laughed They looked at the picture and laughed They looked یعنی آنها نگاه انداختند looked همطور که میبینید گذشته فعل با قاعده look یعنی نگاه کردن در زمان گذشته at the picture یعنی به تصویر and laughed یعنی و خندیدند they looked at the picture and laughed یعنی آنها به تصویر نگاه انداختند و خندیدند they looked at the picture and laughed
They looked at the picture and laughed. Lie یعنی دروغ گفتن. Lie. Pedro lied to me many times. Pedro lied to me many times. Pedro lied یعنی پدرو دروغ گفت در زمان گذشته. همینطور که میبینید lied گذشته فعل با قاعده lie یعنی دروغ گفتن در زمان گذشته. Lied to me یعنی به من دروغ گفت. Many times یعنی دفعات بسیار زیادی، غیر قابل شمارش، خیلی زیاد دروغ گفته. Pedro lied to me many times یعنی پدرو دفعات بسیار زیادی به من دروغ گفت. Pedro lied to me many times. Pedro lied to me many times. Make یعنی درست کردن. Make. I made the tea. I made the tea. I made یعنی من درست کردم در زمان گذشته. همونطور که میبینید made گذشته فعل بی قاعده make که تغییر حالت پیدا کرده و شده made. The tea یعنی اون چایی مخصوص که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. I made the tea یعنی من چای را دم کردم، من چای را درست کردم. اوکی دوستان، بی زحمت اگر میخواید یاد بگیرید، اگر میخواید خوب ملکه ذهنتون بشه، همین مثال رو در قسمت کامنت بنویسید و اعلام بکنید که در این جلسه حضور داشتید و در این درس شرکت کردید که ما هم انگیزه بگیریم برای ساخت درس‌های بیشتر و ویدیوهای بیشتر. I made the tea. I made the tea. Need یعنی احتیاج داشتن یا لازم داشتن. Need. I needed some money to pay bills. I needed some money to pay bills. I needed یعنی من در زمان گذشته احتیاج داشتم. همونطور که میبینید needed گذشته فعل با قاعده need که با افزودن ed تبدیل به زمان گذشته شده. Some money یعنی مقداری پول. برای چی پول لازم داشتیم؟ To pay bills، برای پرداخت قبضها، مثلا قبض برق و گاز و آب و تلفن و این چیزها. I needed some money to pay bills. I needed some money to pay bills. Open یعنی باز کردن. Open. Waiter opened the door with smile. Waiter opened the door with smile. Waiter یعنی پیش خدمت. Waiter opened یعنی پیش خدمت یا گارسون باز کرد. همونطور که میبینید opened گذشته فعل با قاعده open یعنی باز کردن در زمان گذشته و با افزودن ed به زمان گذشته تبدیل شده. The door اشاره میکنه به اون در مخصوصی که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. With یعنی با. Smile یعنی لبخند. Waiter opened the door with a smile یعنی گارسون آقا البته در را با لبخند باز کرد. Waiter opened the door with smile. Waiter opened the door with smile. Organize یعنی منظم کردن یا ترتیب دادن. Organize.
I organized the meeting for them. I organized the meeting for them. I organized یعنی من مرتب کردم یا من ترتیب دادم. همونطور که میبینید organized گذشته فعل با قاعده organize یعنی ترتیب دادن در زمان گذشته. The meeting یعنی اون ملاقات مشخص چون THE استفاده شده. For them یعنی برای آنها. I organized the meeting for them یعنی من قرار ملاقات رو برای آنها ترتیب دادم، منظم کردم، چیدم براشون. I organized the meeting for them. I organized the meeting for them. Close. Close یعنی بستن. Close. Bob closed the door with anger. Bob closed the door with anger. Bob closed یعنی Bob bast. Closed همونطور که میبینید گذشته فعل با قاعده close یعنی بستن در زمان گذشته است. The door اشاره میکنه به اون در مشخص. With anger یعنی با عصبانیت. Bob closed the door with anger یعنی Bob درب را با عصبانیت بست. Bob closed the door with anger. Bob closed the door with anger. Pay یعنی پرداختن. Pay. We paid the bills by credit card. We paid the bills by credit card. We paid یعنی ما پرداخت کردیم. Paid همونطور که میبینید گذشته فعل بیقاعده pay یعنی پرداخت کردن در زمان گذشته. The bills یعنی اون قبوز مشخص رو، قبوز آب و برق و گاز رو. By توسط credit card یعنی کارت اعتباری. We paid the bills by credit card یعنی ما قبضها را با کارت اعتباری پرداخت کردیم. اوکی دوستان، بی زحمت اگر میخواید یاد بگیرید، اگر میخواید خوب ملکه ذهنتون بشه، همین مثال رو در قسمت کامنت بنویسید و اعلام بکنید که در این جلسه حضور داشتید و در این درس شرکت کردید که ما هم انگیزه بگیریم برای ساخت درس‌های بیشتر و ویدیوهای بیشتر. We paid the bills by credit card. We paid the bills by credit card. Play یعنی بازی کردن. Play. Kids played in the yard. Kids played in the yard. Kids یعنی بچه ها. Played یعنی بازی کردن در زمان گذشته. همونطور که میبینید played گذشته فعل با قاعده play یعنی بازی کردن در زمان گذشته است. In the yard یعنی در حیات. Kids played in the yard یعنی بچه ها در حیات بازی کردند. Kids played in the yard. Kids played in the yard. Put یعنی قرار دادن یا گذاردن یا گذاشتن. Put. Maria put the letter on the table. Maria put the letter on the table.
ماریا put یعنی ماریا گذاشت. همونطور که میبینید put گذشته فعل بیقاعده put در زمان گذشته است و همونطور که میبینید تغییری پیدا نمیکنه از نظر گذشته یا زمان حالش. The letter یعنی اون نامه مشخص رو. On the table یعنی روی میز. ماریا put the letter on the table یعنی ماریا نامه را روی میز قرار داد یا گذاشت. ماریا put the letter on the table. ماریا put the letter on the table. Rain. Rain. Rain یعنی باریدن. Rain. It rained yesterday. It rained yesterday. It rained یعنی باران بارید در گذشته. همطور که میبینید rained گذشته فعل با قاعده rain یعنی باریدن در زمان گذشته. It rained اشاره میکنه یعنی بارون باریده. کی؟ yesterday دیروز. It rained yesterday یعنی دیروز باران بارید. It rained yesterday. It rained yesterday. Read. Read یعنی خواندن. Read. I read that book carefully. I read that book carefully. I read گذشته فعل بیقاعده read یعنی خواندن در زمان گذشته. همونطور که مشاهده میکنید گذشته read در زمان گذشته دقیقا به صورت زمان حال نوشته میشه، ولی از نظر تلفظی گذشتش با زمان حالش فرق میکنه. I read یعنی من خوندم در زمان گذشته. That book یعنی آن کتاب رو. Carefully یعنی با دقت. Careful یعنی مراقب. Carefully یعنی با مراقبت یا با توجه که میشه با دقت. I read that book carefully یعنی من آن کتاب را به دقت خواندم. I read that book carefully. I read that book carefully. Reply. Reply یعنی پاسخ دادن. Reply. We replied their message instantly. We replied their message instantly. We replied یعنی ما پاسخ دادیم در زمان گذشته. همونطور که میبینید replied گذشته فعل بیقاعده reply که تغییر فرم پیدا میکنه و میشه replied. Their message یعنی پیام آنها. دقت بکنید دوستان، message یا message نیست، message. Instantly یعنی با سرعت، خیلی سریع. We replied their message instantly یعنی ما پیام آنها را سریعا پاسخ دادیم. بسیار خوب دوستان، حالا وقت تمرینه. حالا بی زحمت شما همین مثال رو در قسمت کامنت بنویسید تا همراهی بکنید با این درس و اینکه خودتون خوب یاد بگیرید. We replied their message instantly. We replied their message instantly. Run. Run یعنی دویدن. Run. I ran for the bus. I ran for the bus. I ran یعنی من دویدم در زمان گذشته. همونطور که میبینید ran
گذشته فعل بیقاعده ران یعنی دویدن در زمان گذشته for the bus یعنی برای اون اتوبوس مشخص I ran for the bus یعنی من برای رسیدن به اتوبوس دویدم برای که بتونم اتوبوس رو بگیرم I ran for the bus I ran for the bus Say یعنی گفتن Say Mori said something but I didn't notice Mori said something but I didn't notice Mori said یعنی موری گفت در زمان گذشته همونطور که میبینید said گذشته فعل بیقاعده say یعنی گفتن در زمان گذشته Mori said something یعنی موری چیزی گفت but اما I didn't من انجام ندادم notice توجه کردن یا متوجه شدن Mori said something but I didn't notice یعنی موری چیزی گفت اما من متوجه نشدم Mori said something but I didn't notice Mori said something but I didn't notice See یعنی دیدن See I saw Mori last night I saw Mori last night I saw یعنی من دیدم در زمان گذشته همطور که توجه می فرمایید saw گذشته فعل بیقاعده see یعنی دیدن در زمان گذشته I saw Mori یعنی من موری رو دیدم کی دیدی؟ last night دیشب I saw Mori last night یعنی من دیشب موری رو دیدم I saw Mori last night I saw Mori last night Sell یعنی فروختن Sell Suzy sold all her furniture to buy a house Suzy sold all her furniture to buy a house Suzy sold یعنی سوزی فروخت در زمان گذشته sold زمان گذشته فعل بیقاعده sell یعنی فروختن در زمان گذشته all her furniture یعنی تمام لوازم خانگیش رو to buy a house که یک خونه بخره Suzy sold all her furniture to buy a house یعنی سوزی همه لوازم خانگیش رو برای خرید یک خانه فروخت Suzy sold all her furniture to buy a house Suzy sold all her furniture to buy a house. Send یعنی فرستادن. Send. Peter sent me some money. Peter sent me some money. Peter sent یعنی پیتر فرستاد و همونطور که توجه میکنید sent گذشته فعل بیقاعده send یعنی فرستادن در زمان گذشته Peter sent me یعنی پیتر مرا فرستاد یا برای من فرستاد some money یعنی مقداری پول some یعنی مقداری مشخص نیست دقیقاً چقدر Peter sent me some money یعنی پیتر برای من مقداری پول فرستاد Peter sent me some money Peter sent me some money. Sign.
یعنی امضا کردن. Sign. We signed a contract. We signed a contract. We signed یعنی ما امضا کردیم. همطور که میبینید signed گذشته فعل با قاعده sign یعنی امضا کردن در زمان گذشته. A contract یعنی یک قرارداد. We signed a contract یعنی ما یک قرارداد امضا کردیم. We signed a contract. We signed a contract. Sing. Sing یعنی آواز خواندن. Sing. I sang a song for Bob. I sang a song for Bob. I sang یعنی من خواندم در زمان گذشته. همونطور که مشاهده میکنید sang گذشته فعل بی قاعده sing یعنی آواز خواندن در زمان گذشته یا شعر خواندن در زمان گذشته. I sang a song یعنی من یک آهنگ خواندم. For Bob یعنی برای باب. I sang a song for Bob یعنی من یک آهنگ برای باب خواندم. I sang a song for Bob. I sang a song for Bob. Sit. Sit. یعنی نشستن. Sit. They sat on the corner of the yard. They sat on the corner of the yard. They sat یعنی آنها نشستند. همونطور که میبینید sat گذشته فعل بیقاعده sit یعنی نشستن در زمان گذشته. On the corner یعنی در گوشه. Of the yard یعنی حیات. They sat on the corner of the yard یعنی آنها در گوشه حیات نشستند. They sat on the corner of the yard یعنی آنها در گوشه حیات نشستند. They sat on the corner of the yard. They sat on the corner of the yard. Slip. Slip یعنی خوابیدن. Slip. I slept well last night. I slept well last night. I slept یعنی من خوابیدم. همطور که میبینید slept گذشته فعل بیقاعده sleep یعنی خوابیدن در زمان گذشته. Well یعنی خوب و خوش. Last night یعنی دیشب. I slept well last night یعنی من دیشب خوب خوابیدم. بسیار خوب دوستان، اگر زحمتی نیست شما در قسمت کامنت همین مثال رو رونویسی بکنید، ببینیم که شما هم یاد گرفتید و همراه هستید که ما هم بتونیم با انگیزه بیشتری ادامه بدیم. I slept well last night. I slept well last night. Smoke. Smoke یعنی دود کردن یا سیگار کشیدن. Smoke. Pedro and Martha smoked here. Pedro and Martha smoked here. Pedro and Martha یعنی پدرو و مارثا، دو تا فرد هستند. Smoked یعنی سیگار کشیدن در زمان گذشته یا دود کردن در زمان گذشته. و همونطور که میبینید smoke یک فعل با قاعده است و smoked با ed به زمان گذشته تبدیل شده. Here یعنی اینجا.
Pedro and Martha smoked here. یعنی پدرو و مارتا اینجا سیگار کشیدند. Pedro and Martha smoked here. Pedro and Martha smoked here. Speak. یعنی صحبت کردن. Speak. I spoke English with the police. I spoke English with the police. I spoke یعنی من صحبت کردم در زمان گذشته و همونطور که میبینید spoke گذشته فعل بیقاعده speak یعنی صحبت کردن در زمان گذشته. I spoke English یعنی من انگلیسی صحبت کردم. با کی؟ With the police. با پلیس. I spoke English with the police یعنی من با پلیس انگلیسی صحبت کردم. I spoke English with the police. I spoke English with the police. Spell یعنی هجی کردن. Spell. You spelled all the sentence for James. You spelled all the sentence for James. You spelled یعنی تو اسپل کردی، هجی کردی. همونطور که میبینید spelled گذشته فعل با قاعده spell یعنی هجی کردن در زمان گذشته. All the sentence یعنی کل اون جمله رو. For James یعنی برای James. You spelled all the sentence for James یعنی شما کل جمله رو برای James هجی کردید. You spelled all the sentence for James. You spelled all the sentence for James. Spend یعنی خرج کردن. Spend. We spent a lot in Paris. We spent a lot in Paris. We spent یعنی ما خرج کردیم در زمان گذشته. همونطور که مشاهده میکنید spent شکل گذشته فعل spend در زمان گذشته است و یعنی خرج کردن در زمان گذشته. We spent یعنی ما خرج کردیم. A lot یعنی بسیار زیاد. In Paris یعنی در پاریس. We spent a lot in Paris یعنی ما در پاریس خیلی خرج کردیم. We spent a lot in Paris. We spent a lot in Paris. Stand یعنی ایستادن. Stand. Father stood by the car. Father stood by the car. Father stood یعنی پدر ایستاد. همونطور که میبینید stood گذشته فعل بیقاعده stand یعنی ایستادن در زمان گذشته. By the car یعنی کنار ماشین. Father stood by the car یعنی پدر کنار ماشین ایستاد. Father stood by the car. Father stood by the car. Start. I started the car. I started the car.
I started یعنی من شروع کردم در زمان گذشته. Started همونطور که میبینید گذشته فعل با قاعده start یعنی شروع کردن در زمان گذشته. The car یعنی اون ماشین مشخص که گوینده در موردش داره صحبت میکنه. I started the car یعنی من ماشین رو start زدم یا روشن کردم. I started the car. I started the car. Study. Study یعنی درس خواندن یا مطالعه کردن. Study. I studied hard for the exam. I studied hard for the exam. I studied یعنی من مطالعه کردم، درس خوندم. Studied همونطور که میبینید گذشته فعل بی قاعده study یعنی درس خواندن در زمان گذشته. I studied hard یعنی من سخت درس خوندم، من سخت مطالعه کردم. برای چی؟ For the exam برای امتحان. I studied hard for the exam یعنی من برای امتحان سخت مطالعه کردم. I studied hard for the exam. I studied hard for the exam. Suggest یعنی پیشنهاد دادن. Suggest. Roger suggested us a good restaurant. Roger suggested us a good restaurant. Suggested گذشته فعل با قاعده suggest یعنی پیشنهاد دادن در زمان گذشته و همونطور که میبینید با ایدی به زمان گذشته تبدیل شده. Roger suggested us یعنی راجر به ما پیشنهاد داد. A good restaurant یعنی یک رستوران خوب. Roger suggested us a good restaurant یعنی راجر یک رستوران خوب به ما پیشنهاد داد. Roger suggested us a good restaurant. Roger suggested us a good restaurant. Swim یعنی شنا کردن. Swim. I swam in the cold water in winter. I swam in the cold water in winter. I swam یعنی من شنا کردم. همونطور که میبینید swam گذشته فعل بی قاعده swim یعنی شنا کردن در زمان گذشته. I swam in the cold water یعنی من در آب سرد شنا کردم. چه زمانی؟ In winter یعنی در زمستان. I swam in the cold water in winter یعنی من در آب سرد در زمستان شنا کردم. I swam in the cold water in winter. I swam in the cold water in winter. Take یعنی گرفتن. Take. Maria took the money from Jackson. Maria took the money from Jackson. Maria took یعنی ماریا گرفت. همونطور که میبینید took گذشته فعل بیقاعده take در زمان گذشته است و the money یعنی اون پول مشخص. From Jackson یعنی از جکسون. Maria took the money from Jackson یعنی ماریا پول را از جکسون گرفت. Maria took the money from Jackson. Maria took the money from Jackson. Talk.
talk یعنی صحبت کردن. talk I talked to my brother twice about this issue. I talked to my brother twice about this issue. I talked یعنی من صحبت کردم در زمان گذشته. همونطور که میبینید talked گذشته فعل با قاعده talk که با ایدی به گذشته تبدیل شده. To my brother یعنی با برادرم. Twice یعنی دو بار. About یعنی در مورد. This issue یعنی این مشکل. I talked to my brother twice about this issue یعنی من با برادرم در مورد این مشکل دو بار صحبت کردم. I talked to my brother twice about this issue. I talked to my brother twice about this issue. Teach یعنی یاد دادن یا آموزش دادن. Teach Jack taught me some critical rules. Jack taught me some critical rules. Jack taught یعنی Jack آموزش داد. همونطور که میبینید taught گذشته فعل بیقاعده teach در زمان گذشته است و یعنی آموزش دادن در زمان گذشته. Jack taught me یعنی Jack به من آموزش داد. Some یعنی تعدادی مقداری. Critical یعنی اساسی حیاتی. Rule یعنی قاعده یا قانون. Rules یعنی قوانین قاعده ها. Jack taught me some critical rules یعنی Jack چند تا از قوانین حیاتی یا اساسی رو به من آموزش داد، به من یاد داد. Jack taught me some critical rules. Jack taught me some critical rules. Tell یعنی گفتن. Tell Mother told us a romantic story. Mother told us a romantic story. Mother told یعنی مادر گفت. همونطور که میبینید told گذشته فعل بیقاعده tell در زمان گذشته است و میشه told. Mother told us یعنی مادر به ما گفت. A romantic story یعنی یک داستان رمانتیک. Mother told us a romantic story یعنی مادر یک داستان رمانتیک برای ما گفت. Mother told us a romantic story. Mother told us a romantic story. Think یعنی فکر کردن. Think We thought using the library is free of charge. We thought using the library is free of charge. We thought یعنی ما فکر کردیم و همونطور که میبینید thought گذشته فعل بیقاعده think یعنی فکر کردن در زمان گذشته. Using یعنی استفاده کردن. The library یعنی اون کتابخونه مشخص. Free یعنی رایگان یا آزاد. Free of charge یعنی هزینه نداشته باشه، رایگان باشه کاملا، شارژی براش پرداخت نشه. We thought using the library is free of charge یعنی ما فکر کردیم استفاده از کتابخانه رایگان است. We thought using the library is free of charge. We thought using the library is free of charge. Throw یعنی پرتاب کردن.
throw. I threw the ball. I threw the ball. I threw یعنی من پرتاب کردم در زمان گذشته. همونطور که میبینید through گذشته فعل بیقاعده throw یعنی پرتاب کردن در زمان گذشته. I threw the ball یعنی من توپ را پرتاب کردم. I threw the ball. I threw the ball. Translate. Translate یعنی ترجمه کردن. Translate. I translated that sentence for Susan. I translated that sentence for Susan. I translated یعنی من ترجمه کردم در زمان گذشته. Translated همونطور که میبینید گذشته یه فعل با قاعده translate که با ایدی به گذشته تبدیل شده. I translated that sentence یعنی من آن جمله را ترجمه کردم. For Susan یعنی برای سوزان. I translated that sentence for Susan یعنی من آن جمله را برای سوزان ترجمه کردم. I translated that sentence for Susan. I translated that sentence for Susan. Travel. Travel یعنی سفر کردن. Travel. We traveled to London last year. We traveled to London last year. We traveled یعنی ما سفر کردیم. همونطور که مشاهده میکنید traveled گذشته فعل با قاعده travel یعنی سفر کردن در زمان گذشته. We traveled to London last year یعنی ما پارسال به لندن سفر کردیم. We traveled to London last year. We traveled to London last year. Try. Try یعنی امتحان کردن یا سعی کردن. Try. I tried many times, but I failed sometimes. I tried many times, but I failed sometimes. I tried یعنی من سعی کردم. همونطور که میبینید tried گذشته فعل بیقاعده try یعنی سعی کردن در زمان گذشته. Many times یعنی دفعات بسیار زیاد. But اما I failed من شکست خوردم. Sometimes یعنی گاهی. I tried many times but I failed sometimes یعنی من دفعات زیادی سعی کردم اما گاهی شکست خوردم. I tried many times but I failed sometimes. I tried many times but I failed sometimes. Turn off. Turn off یعنی خاموش کردن. Turn off. Maury turned off the radio. Maury turned off the radio. Maury turned off یعنی موری خاموش کرد. همونطور که میبینید turned off فعل عبارتی خاموش کردن در زمان گذشته است که با ایدی در قسمت turned تبدیل به گذشته شده و یعنی خاموش کردن در زمان گذشته. Maury turned off the radio یعنی موری رادیو را خاموش کرد. Maury turned off the radio. Maury turned off the radio.
موری ترند آف ذا رادیو. Turn on یعنی روشن کردن. Turn on. Susie turned on the TV before I came. Susie turned on the TV before I came. Susie turned on یعنی سوزی روشن کرد. همونطور که میبینید turned on گذشته فعل با قاعده عبارتی turn on یعنی روشن کردن در زمان گذشته. Susie turned on the TV before I came یعنی سوزی قبل از اینکه من بیام تلویزیون را روشن کرد. Susie turned on the TV before I came. Susie turned on the TV before I came. Type یعنی تایپ کردن. Type. I typed very fast in that exam. I typed very fast in that exam. I typed یعنی من تایپ کردم در زمان گذشته و همطور که مشاهده میکنید typed گذشته ی فعل با قاعده type که با افزودن دی که خودش ای داشته به گذشته تبدیل شده. I typed very fast یعنی من خیلی سریع تایپ کردم. In that exam یعنی در آن امتحان. I typed very fast in that exam یعنی من در آن امتحان خیلی سریع تایپ کردم. I typed very fast in that exam. I typed very fast in that exam. Understand یعنی فهمیدن. Understand. I understood you well. I understood you well. I understood یعنی من فهمیدم، درک کردم. و همونطور که میبینید understood گذشته فعل بیقاعده understand در زمان گذشته است و یعنی فهمیدن یا درک کردن در زمان گذشته. I understood you well یعنی من شما را خوب فهمیدم، خوب درک کردم. I understood you well. I understood you well. Use یعنی استفاده کردن. Use. We used our own cars. We used یعنی ما استفاده کردیم. همونطور که میبینید used گذشته فعل با قاعده use در زمان گذشته است و یعنی استفاده کردن در زمان گذشته. We used our own cars یعنی ما از ماشین‌های خودمان استفاده کردیم. We used our own cars. We used our own cars. Wait. یعنی صبر کردن. Wait. I waited a long time for you at the street. I waited a long time for you at the street. I waited یعنی من منتظر شدم. همونطور که میبینید waited گذشته فعل با قاعده wait
در زمان گذشته است و یعنی صبر کردن در زمان گذشته. Long time یعنی زمان بسیار زیاد یا طولانی. For you یعنی برای تو. At the street یعنی در خیابان، در اون خیابون مشخص که داره گوینده در موردش صحبت میکنه. به خاطر همین از THE استفاده شده. I waited a long time for you at the street یعنی من مدت زیادی را به خاطر تو در خیابان منتظر ماندم. بسیار خوب دوستان، اگر زحمتی نیست شما در قسمت کامنت همین مثال رو رونویسی بکنید، ببینیم که شما هم یاد گرفتید و همراه هستید که ما هم بتونیم با انگیزه بیشتری ادامه بدیم. I waited a long time for you at the street. I waited a long time for you at the street. Walk. Walk یعنی قدم زدن. Walk. I walked to work yesterday morning. I walked to work yesterday morning. I walked یعنی من قدم زدم و همونطور که مشاهده میکنید walked گذشته فعل با قاعده walk یعنی قدم زدن در زمان گذشته است. I walked to work یعنی من قدم زدم برای کار، برای سر کار رفتن. Yesterday morning یعنی دیروز صبح. I walked to work yesterday morning یعنی من دیروز صبح پیاده به سر کار رفتم، قدم زدم رفتم به سر کار. I walked to work yesterday morning. I walked to work yesterday morning. Want یعنی خواستن. Want. First I wanted to talk about you. First I wanted to talk about you. First یعنی ابتدا، اول. I wanted یعنی من میخواستم. Wanted گذشته فعل با قاعده want یعنی خواستن در زمان گذشته. I wanted to یعنی من میخواستم که talk about you یعنی در مورد تو صحبت بکنم. First I wanted to talk about you یعنی من اول میخواستم در مورد شما صحبت کنم. First I wanted to talk about you. First, I wanted to talk about you. Watch. Watch. یعنی نگاه کردن. Watch. We watched a nice movie last night. We watched a nice movie last night. We watched یعنی ما نگاه کردیم در زمان گذشته. Watched همونطور که میبینید گذشته یه فعل با قاعده watch یعنی نگاه کردن در زمان گذشته. A nice movie یعنی یک فیلم خوب. Last night یعنی دیشب. We watched a nice movie last night یعنی ما دیشب یک فیلم خوب نگاه کردیم. We watched a nice movie last night. We watched a nice movie last night. Work. Work یعنی کار کردن. Work. I worked in that company for 10 years. I worked in that company for 10 years. I worked یعنی من کار کردم و همونطور که مشاهده میکنید worked گذشته فعل با قاعده work یعنی کار کردن در زمان گذشته. In that company یعنی در آن شرکت. For 10 years یعنی به مدت 10 سال.
I worked in that company for 10 years یعنی من در آن شرکت به مدت 10 سال کار کردم. بسیار خوب دوستان، حالا اجازه بدید که این مثال رو در قسمت کامنت رونویسی بکنید که بدونیم شما هم یاد گرفتید. I worked in that company for 10 years. I worked in that company for 10 years. Worry. یعنی نگران شدن. Worry. Mother worried about her children. Mother worried about her children. Mother worried یعنی مادر نگران بود. Worried گذشته فعل worry یعنی نگران شدن در زمان گذشته است و همونطور که میبینید worry یک فعل بیقاعده است. Mother worried about her children یعنی مادر در مورد بچه هایش نگران بود. Mother worried about her children. Mother worried about her children. Right. یعنی نوشتن. I wrote a romantic message for her. I wrote a romantic message for her. I wrote یعنی من نوشتم و همونطور که مشاهده میکنید wrote گذشته فعل بیقاعده write که تغییر شکل پیدا میکنه و میشه wrote. I wrote a romantic message یعنی من یک مسیج رومانتیک نوشتم. For her یعنی برای او. I wrote a romantic message for her یعنی من یک پیام رومانتیک برای او نوشتم. I wrote a romantic message for her. I wrote a romantic message for her. Waste. یعنی هدر دادن یا هدر رفتن. Waste. Albert wasted his life by drug. Albert wasted his life by drug. Albert wasted یعنی آلبرت هدر داد، از بین برد. Wasted گذشته فعل باقاعده waste در زمان گذشته یعنی هدر دادن در زمان گذشته و از بین بردن. His life یعنی زندگیش. By drug. Drug یعنی دارو یا مواد مخدر. Albert wasted his life by drug یعنی آلبرت زندگیش رو با مواد مخدر به هدر داد. Albert wasted his life by drug. Albert wasted his life by drug. Wave یعنی دست تکان دادن. Wave. I waved my hand to her. I waved my hand to her. I waved یعنی من دستم رو تکون دادم و همونطور که مشاهده میکنید waved گذشته فعل با قاعده wave یعنی دست تکان دادن در زمان گذشته. My hand یعنی دستم to her یعنی برای اوی خانوم. I waved my hand to her یعنی من دستم را برای او تکان دادم. I waved my hand to her. I waved my hand to her. Worship. یعنی پرستیدن یا عبادت کردن. Worship. We worshipped
gods in the past, but now we worship God. We worshipped gods in the past, but now we worship God. We worshipped یعنی ما میپرستیدیم. همونطور که میبینید worshipped گذشته فعل با قاعده worship یعنی پرستش کردن در زمان گذشته است. Gods با جی کوچک اشاره داره به خدایگان یا خداهای چنگانه، مثلا تو ادیان هندی که چند تا خدا دارن، مثلا خدای آسمان، خدای خورشید، خدای چه میدونم، خدای دریا. In the past یعنی در زمان گذشته، but اما now اکنون we worship ما میپرستیم God، خدا رو. God با جی بزرگ اشاره به خدای یکتا داره. We worshipped gods in the past, but now we worship God. در گذشته ما خدایان را میپرستیدیم، اما اکنون خدای یکتا را میپرستیم. We worshipped gods in the past, but now we worship God. We worshipped gods in the past, but now we worship God. Win. Win یعنی برنده شدن. Win. I won that prize. I won that prize. I won یعنی من برنده شدم. همونطور که میبینید won گذشته فعل بیقاعده win یعنی برنده شدن در زمان گذشته است. I won that prize یعنی من آن جایزه رو برنده شدم. اوکی دوستان، بی زحمت اگر میخواید یاد بگیرید، اگر میخواید خوب ملکه ذهنتون بشه، همین مثال رو در قسمت کامنت بنویسید و اعلام بکنید که در این جلسه حضور داشتید و در این درس شرکت کردید، که ما هم انگیزه بگیریم برای ساخت درس های بیشتر و ویدیوهای بیشتر. I won that prize. I won that prize. Where? Where? یعنی پوشیدن. Where? You wore black pants. You wore black pants. You wore یعنی شما پوشیدی، و همونطور که میبینید wore گذشته فعل بیقاعده wear یعنی پوشیدن در زمان گذشته. Black pants یعنی شلوار سیاه. You wore black pants یعنی شما شلوار سیاه پوشیدی. You wore black pants. You wore black pants. Wash. Wash یعنی شستن. Wash. I washed the car myself last week. I washed the car myself last week. I washed یعنی من شستم، و همونطور که مشاهده میکنید washed گذشته فعل با قاعده wash یعنی شستن در زمان گذشته است. The car اشاره میکنه به اون ماشین مشخص که گوینده داره در موردش صحبت میکنه. Myself یعنی خودم. Last week یعنی هفته گذشته. I washed the car myself last week یعنی من خودم ماشین رو هفته قبل شستم. I washed the car myself last week. I washed the car myself last week. بسیار خوب دوستان و همراهان، بی نهایت سپاسگزاریم از همراهی شما عزیزان. یک مقدار این درس و این ویدیو طولانی شد، ولی خب به هر حال لازم بود که بهش پرداخته بشه. امیدواریم زمانی که ما برای ساخت این ویدیوها و تدریس صرف میکنیم همراه بشه با تمرین شما و همراه بشه با
یادگیری شما طبق روشی که دارید مشاهده میکنید و حتما رو نویسی بکنید، حتما رو خوانی بکنید، حتما صدای خودتون رو هنگام بیان عبارتها ضبط بکنید و با نحوه بیان در این کلیپ و این درس و در کل با درسهای انگلیسی مثل آب خوردن حتما مقایسه بکنید تا بتونید اشتباهات احتمالی بیانتون رو پیدا بکنید و بتونید اون اشتباهات رو رفع بکنید تا منجر به یادگیری شما عزیزان و تقویت زبان انگلیسیتون بشه. بسیار خوب دوستان، سپاسگزاریم از همراهی و حمایت‌های شما عزیزان. منتظر نظرهای سازنده شما در قسمت کامنت هستیم. لطفاً فراموش نکنید که با اشتراک ویدیوها اونها رو در اختیار دیگران هم قرار بدید تا بتونن استفاده بکنن. همچنین فراموش نکنید که برای دریافت درس‌های بیشتر و درس‌های آینده کانال انگلیسی مثل آب خوردن رو حتماً دنبال بکنید و به دیگران هم معرفی بکنید. بی نهایت سپاسگزاریم از همراهی شما عزیزان. ایام به کام، خوش باشید.